به شما بینندگان عزیز، دانیال هستم، در خدمتتون هستیم با خلویز عزیز با سری برنامه‌های گام بعدی. در خدمت شما عزیزان. لویز جان، اگر عرض سلامی دارید خدمت بینندگان بفرمایید. ممنونم دانیال جان، خیلی خوشحالم باز در کنار شما در خدمت بینندگان عزیز هستیم. بله، سلامی گرم خدمت شما بینندگان، خوشحالیم با ما همراه هستید. حقیقتا خیلی ارزش میدیم، افتخار میکنیم از اینکه همراهی شما رو با ما داریم در این برنامه. مرسی لویز جان، واقعا برای من باعث افتخاره که کنار شما تونستم این خدمت رو دارم میتونم که انجام بدم. واقعا سپاسگزارم از شما که این اجازه رو دادید. اگر موافق باشید بریم سر مبحث برنامه‌مون. همونطور که توی قسمت‌های قبلی صحبت کردیم در رابطه با جنبه‌های روح القدس صحبت کردیم. امروز می‌خوایم در رابطه با روح حیات صحبت کنیم. برای شما بینندگان عزیز خواهر لویز مطالب بسیار عالی آماده کردن. از پای گیرنده‌هاتون تکون نخورید، بنشینید و برنامه پربرکت رو ببینید. منم بی‌صبرانه امیدوارم ناامیدیشو نکنید. اینطور نیست. بله، یکی دیگه از جنبه‌های روح القدس روح حیاته که حقیقتا میتونم بگم عمده ترین، شاید شاهکارترین جنبه روح القدس روح حیات باشه. برای اینکه چیزی که وجود نداشته ما در اثر گناه اون رو از دست دادیم، به مرگ ابدی پیوستیم، حقیقتا ما رو کامل از نیستی به هستی منتقل کرد. این خیلیه. روح حیات یه جنبه بسیار بسیار قوی و غنی روح القدسه. ما از روح القدس خب گنجای زیادی بالاتر از طلا و نقره گیرمون میاد، با قول معروف گفتیم روح آزادی، شادی، نمیدونم شفا، قوت، همه اینا جای خودش. یعنی حقیقتا این گنجی که سرگنجه، میتونم بگم گنج حیات و زندگی هست. دقیقا من فکر نمی‌کنم تو هیچ دین و آیین دیگه این روح حیات وعده داده شده. اونم از طریق فیض به ما رسیده باشه. واقعا این یه چیز بی‌نظیره و تکه. درست اشاره کردین. ما اصلا میبینیم که اغلب روح خدا با 2 تا عنوان معرفی میشه که اغلب اگر خب ما نمیبینیم خودشو بگه من روح القدسم. اغلب با در شرایط مختلف با اسامی مختلف خودش رو معرفی میکنه، ولی روح خدا و روح حیات عمومی ترین نحوهی هست که روح القدس خودش رو معرفی میکنه و ما تو کتاب مقدس میبینیم اغلب این 2 تا ذکر شده، روح خدا، روح حیات. روح القدس به همراه خدای پدر و خدای پسر که عیسی مسیح باشه، ما میبینیم که این تسلیس در خلقت کائنات و تمامی جهان با همدیگه دست داشتن. گفتیم این 3 تا هیچ چیزی رو بدون هماهنگی اعظم انجام نمیدن. روح القدس گفتیم شخصه، پس اگه شخصه فکر داره، احساس داره، شخصیت داره و اراده داره، درست مثل خدای پدر و خدای پسر. یعنی نمیتونیم بگیم این یکی از اون یکی بزرگتره یا بالاتره یا پایینتره، نه، هر 3 یک هستن. میگه روح حیات، کلمه روح حیات ما در مورد روح القدس وقتی که در اوایل کتاب پیدایش در مورد خلقت وقتی صحبت میکنه، میگه حیات رو به زمین عطا کرد. در خلقت ما میبینیم که این حیات داده شد به زمین وقتی گیاهان اومد، بعد سیستم آبیاری زمین، به اصطلاح مسئله آب، آسمان، پایین، بالا، همه این جزئیاتی که در 6 روز خلقت ما میبینیم که این روح حیات به زمین عطا شد، به آدم و حوا و در عین حال به موجوداتی که بود و همینطور گیاهان و اینا. این قوت حیات بخش روح القدس یک نیروییه که کاربرد قوانین طبیعت رو در واقع در هماهنگی و انتظام به اجرا در میاره. شما ببینید در طبیعت، در کائنات، در همین سیارات اینا اگر یه ذره خلل وارد بشه در اون هماهنگی و نظمشون، همه چی به هم میریزه. در کتاب ایوب خیلی قشنگ این رو توضیح میده، میگه کی یه خط و مرزی گذاشته برای دریا. شما میبینید آب دریا در یه جایی وامیسته، حالا هر چقدر جزر و مد بشه از حد خودش جلوتر نمیاد، تو شهر نمیره. یا مثلا یه ستاره فاصلش از زمین یا از همدیگه اینقدر این حرکتی که درشون وجود داره ملایمه که خلل وارد نمیشه، یک هماهنگی اونجا هست. یا شما نمیتونید جلوی زمستون رو بگیرید بعد از پاییز، یا نمیتونید جلوی شکوفا نشدن بهار رو به قول معروف بگیرید. یه چیزی هست، یه نظمیه، هیچ فصلی بیشتر از 3 ماه دوام نمیاره.
امکان نداره پشت سر روز شب نیاد یا برعکس. همه چیز میبینیم که در یک نظم و هماهنگیه. البته چیزایی مثل کشورهای اسکاندیناوی که بیشتر 6 ماه، اینا باز به خاطر موقعیت جغرافیایی، ولی همه چی در نظمه. سر وقت خودش که زمان روز میرسه روز انجام میشه. بنابراین این روح القدس هست، این قوت حیات بخششه، این نیروییه که این طبیعت رو در هماهنگی در واقع نگه میداره. خدای ما خدای منظمه. واقعا همینطوره. کسی که میگه ما رو به شباهت خودش آفریده، ما هم منظم باشیم. دقیقاً. و این نظم ما در بدن خودمون میبینیم. آیا ما کنترل روی ضربان قلب خودمون داریم؟ آیا میتونیم جلوی نفس کشیدن؟ خیلی دیدیم که میاد طرف دماغش میگیره، خیلی طول بکشه 2 دقیقه نمیتونه. تازه 2 دقیقه خیلیه نمیتونه. یعنی یه چیزایی هست، مثلا من الان که اینطور رو صندلی نشستم، من اگه مغزم به اعصاب به ستون فقراتم دستور نده، من مثل گوشت وا میرم. اینا همش داره تنظیم میشه و یه نظمی رو خدا در کائنات، در خلقت حیوانات، انسانها گذاشته که ما میبینیم که روح القدس همه اینا رو در هماهنگی نگه داشته. و این روح حیات از طریق این نظم قانون طبیعت در واقع معجزه حیات رو میتونم بگم امکان پذیر کرده. یعنی اون نیروی اجرایی شده برای این هماهنگی و روح حیات. همونطور که شما گفتید توی پیدایش میگه روح خدا آمد در حرکت بود. آبها. بله، در سطح آبها. و اصلا میبینیم همین تولد این دنیا و کائنات همه اینها از طریق همین مسئله بوده، روح خدا. ما ایوب 33 آیه 4 اینو میگه: روح خدا مرا آفریده و نفقه قادر مطلق مرا زنده ساخته است. این اعترافیه که به عنوان انسان ما میتونیم بگیم که حقیقتاً خداست که به ما حیات و زندگی داده و این روح رو در ما دمیده. روح حیات. این روح حیات در واقع سلامتی میده. اون شالوم. سلامتی وقتی میگیم سلامتی روابط، رابطه ما با خدا و روابط با همدیگه دو جانبه است. یک حالت صلیبی داره به قول معروف، با خدا و با همدیگه. به ما روح سلامتی میده. چه کسی میتونه ما رو قوت بده وقتی که ما ضعیفیم؟ حقیقتا یهو میبینی با یه دعا، با یه کسی میاد یه کمکی، یه چیزی، یه امیدی در ما ایجاد میشه. این ماده نمیتونه اینو انجام بده. این کار روحه. روح خداست که این ضعف‌های ما رو قوت میده. یا اینکه مثلا از نظر سلامتی جسمی به طور نسبی در دنیای سقوط کرده که این همه به اصطلاح مریضی اینا هست، ما ببینیم بدن مریض میشه، شفا هست. ما نمیتونیم قوت شفا رو انکار کنیم. قوت سلامتی جسمی، بعضی افراد میبینی یک فیضی دارن تو زندگیشون، از نظر جسمی کم مریض میشن. باز از خداست که این سلامتی جسمی رو میده. چه کسی میتونه بگه در محیطی که الان مسمومه، پر از ویروسه، پر از نمیدونم مریضی هاست، چی میتونه ما رو در مقابل این همه ویروسی که در جو وجود داره ما رو محافظت کنه؟ اغلب این ویروس ها دوره 40 ساله، 30 ساله، 20 ساله دارن. ما یهو میبینیم کره زمین با یه اپیدمی، مثلا یه نوع خاصی آنفولانزا میشه یا یه نوع خاصی، یه مریضی های به اسم آنفولانزا میاد. اینا انواع و اقسام، از آنفولانزای خوکی و مرغی و نمیدونم چینی و ویتنامی و هر جور بگی داری نام. این چیه؟ اینا ویروساییه که در جو و اینها دوره دارن، یه سایکله، یه دوره است که اکتیو میشن، فعال میشن. اینا چی میتونه ما رو در مقابل این ویروس ها محافظت بکنه غیر از اینه که روح حیات، روح خدا؟ در هر حال ما میتونیم بگیم که در این دنیایی که پر از استرس، حالا ویروس اینا رو بگیم یه چیزای استثنایی شاید باشه، ولی باز در مورد دنیایی که دیگه استرس و نگرانی و نمیدونم هر نوع تشویشی تو بگی هست، چه در مورد روابط خودمون چه در مورد بچه هامون، ما ببینیم که چیزی که ما رو، قوه‌ای که ما رو آرامی میده روح خداست. ما چطور میتونیم در مقابل این دنیای سقوط کرده آرامی خودمون حفظ کنیم؟ از ما نیست. قوت بیابیم. من خادمین خدا رو میبینم که دیگه فکر آدمای طبیعی دیگه به 60 65 که رد میشن کم کم بازنشسته میشن. ولی من انقدر خادمین خدا میشناسم که با سنین بالا حتی پرواز مسافرت میکنن.
قوت دارن. قوت دارن، مردم رو خدمت میکنن و این باعث افتخاره. اینا خب چیزای استثنایی واقعا فیض خداست و این روح حیاته که این کارا رو میکنه برای ما. یک آیه جالبی در عبرانیان هست میگه فیض لازم در زمان ضرورت، یعنی وقتی که احتیاج داریم یه فیض خاصی نصیب ما میشه که تو حالت عادی ما نداشتیم. مخصوصا ما خودمون، خانواده ما این فیض مخصوص رو خیلی تجربه کردیم در مورد زندگی پسرمون و واقعا در جایی که احتیاج داشتیم و میدیدی یه آرامی میاد، یک اطمینانی میاد. نه، خدا ما رو از این قضیه بیرون میکشه، ما رو بیرون میکشه، هر چقدر ممکنه طولانی باشه ولی امید هست. با ما مخصوصا تو از دست دادن عزیزانمون که خیلی نکته به نظر من قابل توجهیه. من خودم اینو تجربه کردم. وقتی اون تسلی خدا، اون روح خدا که میادش، بعد روح حیات وقتی بهش فکر میکنم که مثلا به طور مثلا مادرم رو از دست دادم، میدونم که میبینمش تو نمرده زنده است. یکی از ویژگی هایی که عیسی مسیح داره جدا میکنه ما رو از دنیا، این مسیحیت رو، این ابدیت، این حیات ابدیه. واقعا دقیقاً حیاتی که خدا میده حیات ابدیه، ماندنی، همیشگیه. ببینید الان ما نمونه‌های بسیار زیادی داریم. من مطمئنم شما خودتونم میشناسید افرادی رو و همینطور بینندگان عزیز، کسایی که از اسارت سیگار، اعتیاد مواد مخدر، الکل، اینا آزاد شدن، از خیلی از اعتیادها آزاد شدن، پورن، چیزای مسائل غیر اخلاقی. در هر حال کی میتونه قدرت کشنده این اعتیاد رو بشکنه و یک انسان جدید ازش تولید کنه غیر از اینه که در روح حیات ساکنیم ما؟ برای این روح حیات رو خدا برای ما به قول معروف فراهم کرده. ما میدونیم کور بینا شده، کرد شنوا شده، لنگان خرامان شدن، کتاب اعمال رسولان شاهد اصلی. فقط و فقط همه اینها روح حیات که در روح القدس به قول معروف، اون کسی که این بدن رو آفریده میدونه این بدن چجوری کار میکنه و چطوری شفا پیدا میکنه و اینه که زمان لازم خودش درمان لازم رو برای ما میده به طرق مختلف. البته برای شکوفایی حیات کار میکنه روح خدا. اما سلامتی که ما ازش حرف میزنیم فقط سلامتی جسمانی نیست، بلکه سلامتی روح و روان و اون سلامتی روابط بین خدا و انسان و انسان. خیلی نکته بسیار جالبی گفتید که فقط جسمانی نیستش، این سلامتی روحانی هم هستش، سلامتی روح ما، همه جوانب رو در نظر میگیره. یعنی وقتی که بهش عمق میدی، با عمیق بهش فکر میکنی، میبینی که چه حیاتی داره. دقیقا مثل دریایی که به عمق‌ها میری حیات توش زیاده، هرچی جلوتر میری اون حیات بیشتره. چقدر زیبان این حیاتی که در عمق‌ها پیدا میشه. بریم خالوزی استراحت کوتاه بکنیم، به همراه بینندگانمون خیلی زود برمیگردیم و این مبحث رو ادامه خواهیم داد. با ما همراه باشید. عزیزان خوش آمدید به برنامه گام بعدی. من دانیال هستم، به همراه خاله لویزا عزیز در خدمت شما هستیم. قبل از اینکه بریم استراحت کوتاه بکنیم داشتیم در رابطه با روح حیات صحبت می‌کردیم و در آخر صحبتمون به این رسیدیم که در ساحل وقتی که شما به عمق‌ها میری حیات بیشتری اونجاست. آیا امروز آماده اید که به اون عمق‌ها وارد بشید؟ به جلو وقتی کنار ساحل هستید صداها خیلی زیاده، حیات کمتری هست، فقط صدا. آماده اید که امروز به عمق‌ها برید و اون حیات رو به دست بیارید؟ وقتی به عمق‌ها میرید میبینید که چه موجوداتی در اونجا هستن، حتی در اون تاریکی ها، ولی حیات اونجا هستش. میخوایم که امروز خواهر لویز و همراه خداوند ما رو به این عمق‌ها
ببره. چه وظیفه مهم میرم گذاشتید گردن من. در این مطلب اتفاقا صحبت میکردید، این مطلب به یادم اومد که از آخرین صحبت هایی که عیسی با شاگردان کرد، درست شبای قبل از به مصلوب شدنش وقتی نزدیکتر میشد، یه جمله رو خیلی آشکارا و که اغلبم تکرار شده در اناجیل اینو گفته که عیسی گفت سلامتی خود را به شما میدم. اول گفت سلامتی رو میدم، بعد گفت سلامتی خود رو به شما میدم. میدونید وقتی این میگه وقتی سلامتی خود را میدم یعنی چی؟ یعنی سلامتی خدا رو به ما میده، نه سلامتی معمولی. گفتیم این سلامتی که ازش صحبت میکنیم فقط جسمانی نیست، بس سلامتی خداست. ما باز در یوحنا 14 این رو میبینیم که عیسی میگه سلامتی رو برای شما میذارم. یعنی اینجا قرار گرفته، این در دسترس ما هست، من به شما میدم. اینو میگه. ما میبینیم که روح القدس از طریق مسیح کار کرد تا این سلامتی، وقتی میگیم اون شالوم که یعنی با خیال راحت، یه جوری آسوده خاطری در وجود ایجاد میکنه. ممکنه طوفان باشه ولی از نظر وجود از درون یک آسودگی خاطر میاره به وجود ما، میریزه. سلامتی جسمانی نیستش. وقتی که همینطور داریم میریم جلوتر، البته من بیشتر دوست دارم که در این قسمت گوش بدم، ولی دارم به این فکر میکنم که چقدر ما خوشبختیم. بله. به این شاهکار دست خدا هستیم و این سلامتی رو خدا به ما داده. وقتی بهش فکر میکنم میگم که شخصا، حالا از روی غرور نباشه، ولی فکر میکنم که چقدر ما خوشبختیم. واقعا خیلی که همچین خدایی رو شناختیم. خدا ما رو انتخاب کرده، قلبمون رو دادیم بهش و از همچین روح حیاتی برخورداریم. واقعا اینی که میگید چقدر ما خوشبختیم، میفهمم که منظورتون این نیست که همه مشکلات حل شد. نه اصلا. اینو میفهمم، همون آسودگی خاطر هستش. طوفان ها هست، ما در طوفان ها هستیم، ولی یک سلامتی، یک آسودگی خاطر به وجود ما میریزه که ما میدونیم این از طریق روح القدسه، که چون روح القدس در مسیح کار کرد، از طریق مسیح کار کرد تا سلامتی رو از هر جهت، از هر جنبه برای کسایی که محتاجن فراهم بکنه. و کی میتونه بگه که محتاج نیست؟ کی میتونه ادعا بکنه که این سلامتی رو داره و احتیاج نداره؟ نه، هممون احتیاج داریم. ما مخصوصا وقتی که در کتاب اعمال رسولان میخونیم میبینیم که وقتی که روح القدس نازل شد، نه تنها سلامتی جسمانی به اصطلاح اتفاق افتاد، معجزات شفاها شد، ما میبینیم افرادی که دیو زده بودن، افرادی که از نظر روحی روانی هم مریض بودن، در بین قوم، در بین شاگردان این معجزات اتفاق افتاد. معجزاتی که حتی در مورد عوامل طبیعی، حتی یعنی فقط مسئله جسم و روح و روان نبود، یه چیزایی در محیط بود اتفاق افتاد. روح القدس الان در ما زندگی میکنه. این یک واقعیت مطلقه. روح القدس در ما زندگی میکنه تا فراوانی حیات، سلامتی روحانی، جسمانی و روانی رو برای فرزندان خدا فراهم کنه. ما این فراوانی حیات رو وقتی که در مورد عیسی صحبت میکنه، که در مورد شبان نیکو صحبت میکنه و در مورد میگه که در موعظه سر کوه برمیگرده که میگه من نان حیات هستم و میگه که حیاتی رو که من به شما میدم حیاتیه که در فراوانی، میگه حیات رو میدم و شما حیات رو خواهید یافت و این حیات رو به فزونی، به فراوانی خواهید یافت، به وفور نعمت، به قول معروف این حیات رو مطرح میکنه. پولس رسول باز در رسالات مختلفش، افسوسیان، از این صحبت میکنه. میگه اگه مسیح در شماست، جالبه، داره میگه که شک نکنید اگه مسیح در شماست، این جسم به سبب گناه مرده، اما روح به سبب عدالت حیاته. داره میگه شما در عدالتی که در مسیح دارید، شما روح حیات رو دارید، حیات مال شماست. اگه اون روح که او رو از مردگان برخیزانید، بدنهای فانی شما رو هم زنده میکنه به روح خودش که در ما ساکنه. خیلی عمیق میگه، داره اینو میگه ما یه حیاتی داریم، در اختیار داریم که بالاتر از حیات جسمانیه. ما به این حیات
در واقع دسترسی داریم به حیاتی، دسترسی داریم که حیات ابدی شما اشاره کردید بهش، که خدا برای روح ما در واقع فراهم کرده، نه برای جسم. ثمراتی داره واقعا اصلا الان دارم فکر میکنم، یاد یه پیغامی افتادم که یادم توی کلیسا میگفتم شما هم اگه یادت حضور ذهن داشته باشید اونجا بودی، در رابطه با حزقیال. بله. میگه که خدا میبرتش، فرشته خدا میبرتش، میگه تا مچ پا میره تو آب، بله. تا زانو، تا کمر، بعد انقدر میره که در حضور خدا میگه توی آب شنا میکنه. بعد به اون ور آب که میرسته میگه درختایی بود که شفا بود، میوه‌هایی بود که شفا بود، برکت بود. یعنی و اگر اون حیات، دارم به این فکر میکنم که اگر این حیات رو ما واقعا میخوایم، تا زانو تا مچ پا بزنیم به بری در حضور خدا. بله. شناور بشی بری در حضور خدا. نکته قشنگی رو اشاره کردید. اتفاقا تو همون باب یه چیز جالب از 2 تا نکته کلیدی داره، چند تا یه عالمه، ولی میخوام به 2 تا اشاره کنم. اولا که این آب از تخت خدا جاری میشه، یک. دوم میگه که در مسیر خودش این آب به هر جا میره در مسیر خودش همه چی رو زنده میکنه، چون در نسبت به دریای مرده داره حرف میزنه. این آب میگه میره به دریای مرده که چیزی زنده نیست، 300 برابر نمکش از آبهای دریا جای دیگه بیشتره، در حال چیزی زنده نیستش. میگه این در مسیر خودش هر جا میره زنده میکنه. بعد اینو میگه وقتی که شنا گردن تا به گردن شنا کرد، میگه اون خالاب ها و خاشاک ها و آتش خالای چیز، اونی که زیر آب رسوب کرده، میگه اونا همونطور موندن. چرا؟ برای اینکه اونا که شنا نمیکنن، تو ما این که آب رو به قول معروف به گردن رسیدیم، تو آب اون همیشه هست. در اون قسمتی که خودمون میزنیم به آب، به قول معروف میگیم تو زندگی، میگیم خدای دیگه دادم به تو، بذار هر چی برای من چیزه، میگم هر چی پیش آید خوش آید از طرف خدا، از طرف منظورم میخوام مواظب این جمله رو بگم. در حال میدیم وقتی خودمون رو به خدا کنترل رو میدیم، اختیار رو میدیم، هر چی در مسیرش میگه زنده میکنه. خدا خدای حیات، از ابتدا او بود که حیات رو در ما آفرید. او بود که در بینی ما روح حیات رو آفرید، برای اینکه حیاته. ما در واقع به سرچشمه، به اون منبع وصل میشیم. این چیزی هست که واقعا در دسترس ما. میبینید که کلام خدا میگه مسیح به جای ما مرد تا ما حیات پیدا کنیم. این یک معاوضه‌ای بوده اینجا، مرگ او در مقابل حیات من. یوحنا 3:16. واقعا زیرا واقعیت جهان رو میگه اونقدر محبت نمود تا پسر یگانه خودشو فرستاد تا هیچ کس، نمیگه بعضی، تا هیچ کس هلاک نگردد، بلکه حیات جاودان یابد. دقیقاً. واقعا این آیه طلاییه. دقیقاً هم همینطوره، واقعا طلاییه. میگه چیزی که به اصطلاح باعث این حیات میشه برای ما میدونیم که از روح القدسه. این حیاتی رو که روح القدس به ما میده، گفتیم اون مرد تا ما حیات بیابیم. میدونید یعنی چی؟ یعنی حیات عیسی را بیابیم، نه هر حیاتی. حیات عیسی، حیات ابدی، حیات جاودانی. این تولد تازه حیاتی که روح خدا به ما میده. ما در این تولد تازه است که این حیات تازه رو در واقع تجربه میکنیم، چون تجربه نداشتیم. تازه یعنی چیزی که وجود نداشته قبلا. در یه چیزی متولد میشیم، حیاتی که تا حالا تجربه نکرده بودیم، و این از طریق روح برای ما امکان پذیره. هیچ کی نمیتونه فرزند خدا باشه بدون این حیات تازه. و هر چقدر بگه خداوند بگید، با خداوند گفتن نیست. حقیقتا باید زندگی کنیم، یعنی با اینکه در این حیات تازه، در این تولد تازه ما رشد کنیم. اینجاست که حقیقتا در اون روح حیات قرار میگیریم. اینطور میگه در یوحنا 3، باز اینو میگه که آنچه از جسم مولود شد، عیسی این رو میگه جسمه، و آنچه از روح مولود گشت روح هست. اینو در گفتگو با نیقودیموس این رو میگه که خودش عالم مذهبی است. میگه که عجب ندار، تعجب نکن که بهت میگم که دوباره باید متولد بشی. این روح القدسه که ما رو هدایت میکنه به مسیح،
روح القدسی که قدرت گناه رو در ما میشکنه، روح القدسی که در ما زندگی میکنه. همطور که ما خودمون جسم خودمون رو با خوراک و پوشاک و مسکن و اینجور چیزا میپرورونیم، به همون نسبت هم روح خودش رو خدا در ما میریزه که با خوراک و روش درست زندگی روح ما رو بپرورونه تا در رضامندی خدا زندگی بکنیم. ما دعا، مطالعه کتاب مقدس، مشارکت با روح القدس و مشارکت با مقدسین، به اصطلاح اینا از جمله روش‌هایی است که ما در این فراوانی حیات میتونیم رشد کنیم. در واقع چیزی که پولس رسول میگه از حیات به حیات منتقل بشیم، یعنی یک حیات بیشتر، حیات بیشتر، حیات بیشتر. وقتی فرزندان رشد میکنن اغلب شبیه پدر مادراشون میشن. یه گاهی وقتا اصلا نمیتونی بگی این شبیه باباش یا شبیه مامان. این روح حیات که وقتی در ما شروع میکنه، این تولد تازه رو در ما ایجاد کردن و رشد دادن، میبینیم که ما رو از نظر روحانی در یک رابطه قرار میده که ما از نظر روحانی شبیه عیسی میشیم، شبیه پدر آسمانی میشیم. روز به روز در این شباهت رشد میکنیم. در واقع اون روح حیات که روح به اصطلاح کامل میوه روح هست در ما شکوفا میشه به فراوانی. آمین آمین. مرسی لوئیس جان. میخوام از شما عزیزان دعوت کنم، اگر پای گیرنده ها هنوز هستید، میخوام بهتون بگم که اگر قلبتون رو هنوز به عیسی مسیح نسپردید، اون حیاتی که در موردش صحبت کردیم، آماده اید که قلبتون رو به عیسی مسیح بسپارید، بگید که خیلی ساده خداوند، شخصی گناهکارم، با گناهانم نمیتونم به تو برسم، میخوام که خداوند قلب و جان و وجود منو لمس کنی، وارد قلب و زندگی من بشی، زندگی منو تو دستانت بگیری، این روح حیات، این ثمره رو شما هم دریافت بکنی. دعا میکنم که برکت، سلامتی و روح خدا بر شما عزیزان باشه. مرسی که تا اینجا با ما بودید. خدا برکتتون بده لوئیس جان، من اینطور به شما. تا برنامه بعدی شما عزیزان رو به دستای خداوندمون میسپارم. بدرود عزیزان.